دانشکده که تمام شد دیگه نمره در کار نبود دیگه. حالا خودمون باید میشستیم شروع میکردیم کار کردن. یواش یواش شروع کردم فکر کردم که خب من کجاییم؟ چیم؟ کیم؟ چی باید فکر کنم؟ بعد چجوری مثلا مگه مثلا یه جایی مشخصم با باورهای مشخص، اعتقادات مشخص، این چیزایی که دارم چقدر تو کار من میتونه نمود پیدا بکنه؟ تو یک دوره تاریخی ما نمود پیدا کرده هست. خب تو کار من که نیست که، من که دارم مثلا قشنگ مثل یه آدم دیگه کار میکنم کاملا دارم. بعد حتما ادله‌اش هم داشتم دیگه که امروز دنیا اینجوریه، منم باید اون شکلی کار کنم. بعد فکر میکنم خب دنیا اینجوریه ولی من که مثلا برای تو یک سرزمین مشخصی دارم زندگی میکنم. این کار من چجوری باید وصل شه به این سرزمین؟ یه موقع هست که از شکل ظاهرش وصل میشه. این شکل ظاهری که موجوده، مثلا من فکر کنیم مثلا رضا عباسی رو بعداً با رنگ روغن بزرگ کار کنم، یه شیوه است دیگه. اینجوری مثلا میگه آقا ببین من اینو بزرگش کردم. یه موقع شما فکر میکنین چگونه به جهان فکر کرد. برای اینکه بفهمید چگونه به جهان فکر باید ناچارید باید یک سری مباحث رو یاد بگیرید که اصلا ببینید تو این دوره چجوری فکر میکردن اینا. تا حد امکان آدم به این نزدیک شه که بتونم ادامه اون ماجرا بشوم. اینکه چگونه نزدیک شه، چون برای من بیشترین چیزی که فکر کنم جالب بود شعره. این شعر به نظر من رسید که اگه من بخوام به اینها نزدیک شم ناچارن شعر و بیشتر از همیشه زبان فارسی خیلی برام چیز شد، مسئله است، هنوزم هست. اون موقع الان بیشتر حتی فکر کنم میفهممش، اون موقع کمتر، ولی میفهمیدم این زبانه که اینو وجود آورده. با این حال که تعاریف زیادی مخصوصا دوره مدرن باب شده بود که کار باید بدون ادبیات باشه، ولی همیشه میگم چرا نباید باشه؟ و هر حال من به این زبان فکر میکنم. نمیشه که من به این زبان فکر کنم هر کاری کنم اینجوری، مگر اینکه من سعی کنم به این زبان فکر نکنم. وقتی سعی کنم به این زبان فکر نکنم ناچارم به یه زبان دیگه فکر میکنم. وقتی به اون زبان فکر کنم عملاً زبان تصویری من الکن خواهد بود، نمیتونه زبان درستی باشه. اینا خیلی برام واضح نبود ولی میفهمیدم که الان واضح تر هست. بعد این اتفاق برای خودم گذاشتم که حتما برم شعر بخونم. وقتی شعر آدم میخونه بعد تازه میفهمه این مکاتبی که به هر حال مثلا خراسانی، عراقی، بعدش میاد مثلا هندی، بعد دوره بازگشت، همینجوری که اتفاق میاد دوره شعر نو که هست، آدم میفهمه که اینا تأثیرش تو تصویر چقدر بوده. این تأثیراتی که آدم متوجه میشه بعد میفهمه من حداقل فکر میکنم بیراه نرفتم، به جایی شاید نرسیده ولی بیراه نرفتم. شما یه ساختار غزل که می‌بینید یه بیت داره، یه بیت آخر داره، یه بیت اینا ظاهرا هیچ ارتباطی به هم ندارن، جدا جدان، ولی یوی از بالا به پایین وصله، از اون و به این ور وصله. شما در کل یک فضا وارد یک فضا میشه. همونجوری که مثلا وقتی شاهنامه میخونید به جهتی که مثنوی بیت به بیت یک روایتی رو میگه، یک داستانی رو شروع می‌کنه تا گفتن. وقتی شما منظر کارتون تصویرتون از منظر مثنوی ببینید یه جوری میسازید، ولی از منظر غزل ببینید یه جوری دیگه میسازید. اینایی که دارم میگم چون ساختار دارن عرض میکنم، برای همین شما میبینید حتی صنایع دستی هم تغییر میکنه. شما مثلا قلمکار نگاه کنید در طی زمان تغییر میکنه، خط در طی زمان تغییر میکنه، همون مطلب رو میخوام بنویسن. وقتی میرسه مثلا به قرن 10 نستعلیق هست،
که مثلا شاهنامه، ولی یه موقع نسخ می‌نویسن، با نسخ شاهنامه می‌نویسن، یه موقع میان با نستعلیق شاهنامه می‌نویسن. چرا این کارو میشه؟ اینا همه برمیگرده به نظرم به خود زبان. چقدر مهمه که آدم به خود زبان فارسی فکر کنه، به جان زبان فارسی فکر کنه. و همیشه میگم خب چجوری مثلا اینا این کارو کردن برای ما راز هست. خب به زبان فارسی شاهنامه شاه طهماسب مثلا کار کرده، چرا برای من رازه؟ الان فکر میکنم یعنی که ما به زبان فارسی چون کمتر الان فکر میکنیم نمیتونیم اونو بفهمیم. اگه به زبان فارسی مثل این که یه ده شاید مثلا خاقانی رو بخونن سخت باشه براشون، یه ده سعدی رو بخونن سخت باشه نتونن برای اینکه به زبان فارسی امروز فکر میکنه، ناچاره باید بره زبان اون دوره رو بخونه، بعد بتونه لذت ببره ازش، بعد براش آشنا میشه. یک سری کلمات اون گفته میشه که امروز قلب شده، معانیش تغییر کرده. همین تو تصویر اتفاق افتاده. این را که عرض میکنم اینه برای من ناواضح اون دوره بود، ولی فکر میکردم این مهمه. فکر کردم که خب حالا این چگونه شکل تجسمی پیدا بکنه؟ این نیاز به یک ساختار داره. نیاز به ساختار یعنی شما ابتدا باید درک کنید که اصلا شکل غزل مثلا چگونه، شکل زبان مثلا چجوری شکل میگیره، اینا چگونه به هم مرتبط میشن. که یه چیزی رو ما غزل میگیم، همونو میگیم حماسه، با یک ذره پس پیش کردن همون کلمه رو این ور بذاریم و اون ور بذاریم فرق میکنه. بعد دیدم توی ساختارش فرق کرد. اون ساختاره هست که همین جالبه که همین ساختاره وارد نقاشی میشه. در عرض 300 سال اشکال مختلف تصویری به وجود اومده. چرا اینجوری شده؟ این اتفاق تو حوزه زبانه. وقتی زبان تغییر میکنه جلوه بیرونیش هم تغییر میکنه. همونجوری که شما مثلا تو معماری میبینید وقتی زبان مثلا مسجد جامع اصفهان درست میکنه چگونه همون میاد مثلا مشهد شیخ لطف‌الله به وجود میاد. این یک سیر دیگه. این سیر چگونه شکل میگیره؟ از نظر من آدم‌های اون دوره این زبان فکر میکردن، زبان رو از این منظر نگاه میکردن. برای همین عرض میکنم مثلا رضا عباسی فکر میکنم ما ببینید این که من میگم زمان واقعی به من میگه مثلا درست فکر کرد یا غلط. کوشش من مثلا این است که از جایی که فکر میکنم یه نوع طراحی دیگه انجام نشد از اونجا شروع کنم ادامه دادن. اول برای اینکه بفهممش مجبور شدم برم عقب‌تر، کم کم برسم به مثلا سنی الملک که این چگونه بعدش توانسته. اگر مثلا من بعد از بودم چیکار میکردم این تصویره رو، چه اتفاقی توش میافتاد؟ چون مثلا بعد از اون به کمال الملک میافته من دیگه نمیفهممش، چون روایتی که داره میکنه برای من دیگه قابل درک نیست. یعنی یک روایتی داره میکنه که کم و بیش شبیه اورینتالیستا است طرز نگاهش، ولی مال مثلا سنی الملک عموی اونه یک کم فاصله داره، نگاه یکی دیگه است. دلیلم همینطوریه. شما مثلا اون تصویری که برای خودم دلایلی که میذاشتم چگونه این کارو نکنم، شما تصور کنید یه کاری که کمال الملک کرده احتمال داره مثلا یه انگلیسی هم بتونه رو بکشه اگه فضایش، ولی یه کاری که سنی الملک کرده انگلیسی اصلا نمیتونه اونجوری فکر کنه. سلطان محمد اصلا نمیتونه اونجوری فکر کنه، هر کاری کنه نمیتونه. وقتی نمیتونه عملاً اون ارتباط پیدا میکنه به یک زبان، به یک سرزمین. فکر میکنم اونه که ما رهاورد اگه گذاشته باشیم برای جهان، از اون منظر میتوانیم که رهاوردی بدیم به جهان، در واقع ذخیره تصویر جهان رو بیشتر کنیم.